شد که یه سیفه ایزه میتون برداشتیم. Vieni. Kaç. Sen rafta koy topuğunu. Kaç. Bir. Kaç. Ben fırlayacağım şimdi. Size fotoğrafını sizinle. Önemli. Güzel gidiyor. Derdi diyorum. Etrafı diyorum ki tersiz. Selam aleyküm. Selam. Sesi selam. Sesi içine bak. Kazadı bana. Zaten bazı cenayet. Derdi diyorum. Tamam navran dersine بشورم در فلخه اسمعت سوی راست کنم خب نماز بخونم درد دو داقبی آها داقی سیسه وقال نده سوی کناسید بی اونونی تاقبده سیمت سوی کناسید برن خیلی درد دو
تا چای راست کنسی بخواه؟ مامانی جونه نه چرا خواهی بخدم من چای راست کنسی بخواه؟ میخوام پسشون خراب سیب بوزه خوزه نه سیس خیلی خوبه بدرام شجر جا بجره من بسکنم است برام خیلی خب یه تا خود جا بجره خیلی خب خنده بیارم باید بزنم بزنم با خورما بکنم بیا بشیزه نبی بسم الله الرحمن الرحیم پنیر تو باز کن تو چوی هم بزنیست بیاده دوتی بامون بخه تمام بران سبتونه اصلی به تمام خه بیا بسم الله کن بخه بیا بده بسم الله الرحمن الرحیم بلا شوش شد بده خدایا شوش شد تا چوی هم بزن سید برم بخه شاید واسه تو چوی قدی بیا چوی هم بخه هیچ چوی نمی‌بینی تا سرد و باید خیلیش باشد بله دیدم ما بخوام میخرم دوستیزه چی باید روزه روزه نجفتیم روزه بد زبه تبخ داق بیان چوی تخه عزیزم نشه ها تمام برن تو بیان خه ها خوب خدا خود خدا حافظ نه ده تو بام همه کتی میکنم
هیشوش خودت کلا سی خودت کلا همین میرم سی اون کجا میرم
او داره گرفته کل دو کنه بانده Yani aga ilda nefisler ben seviyorum. Sen sıkıntısını suyla geliyor. Benim kalbi geliyor. Burada sabah gidersin. Yani ya ben size Zeynep. Matigi ve Fatih yaxzış yax. Yaxzış bak. هرچی هیمه داری با سوزنشون سیمی بر تلویزیون تلفن امپراتور بیا تو ساعت بیا تو ساعت بیا تو مهدی بیا تو ساعت بیا تو ay tu rafa sabes ده السير كماش كنا فقط جيتونا روم سلم الفات تلكوزون وقالوا نخشى قالوا بعرفك الدار فمن دواسنا أسكن دي هي ولا إلهي شو تهمية دقيقة خم إنه ما زخون ديونات ندار يتنا بعد
بیا تپ خوری بشی بیا تپ خوری بشی درد تو بیا تپ خوری بشی بیا بشی اشتاق بتنم صدا درازی بیا بذار بالا همون که من خود ببینیم تا درد میکنم
سلام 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 خانه بختیاری خیلی خیلی ها؟ چی تا الان میخواه یه قشنجی بچشم سید خب یعنی هر چی هیمه داریم باید این شونه بخوری دونی چی چیزه نه؟ هنان در برف زاده بیاد بیا تو یخچال بیا تو کتی خیس برده تا بشیر خوشی بود خب بشه میرسه که تر زاده بخوری میگن کرمه دستان یخ چرده بس سرمایی بس هیچی که میزنم ده قاشی چشی؟ تا الان مخمه خوش کرده و یه نه قاشی بچشماسی مامنه قشنگ یعنی ایره چی داری ملیسه عجیب الهی شوید این برف نه اینقدر برف زی او دار خب چی نکن در خود جرم ما بود خب اصیل کلاشو بزن وای کربونه ماما این قشنگی باشه حالا آب بریز آب و سیک قشنگ کشم میخواد چتر تا بیششم نوشتی؟ یه سکو تا چتر بیششم سیره کن چت زینه
دیدم چت چند رو بینه هم چند رو بری ساره آها نه انا يتساق اسم السنسكة ويتساق انا لو جينا يريده هنا يريده هنا هم يريد دي چتر قشنگ چت قشنگ بارونی بارونیه مثل دستش زیر بارون خب حالا تو رنگش کن قرمز داری خب اینو حالا قرمز کن اینو قرمز کن اینو قرمز کن نقاش رنگش کن قرمز آفرین زنم قرمزش کن با یه قرمزش کن یه قشنگ با یه رنگ دیگه قرمزش کن چه قشنگ قرمزش کن تا قشنگ دیار باشه نباید بیرون قرمز کن من زرد بیار باشه زرد و قرمز سبز باشه رنگش کنی قشنگ آفرین باید قشنگ رنگش کنی زنم که نده بیرون باشه نباید رنگت بزنه بیرون دیگه قشنگ رنگش کنی یواش آروم دست دارم خوشگله آفرین زنم یعنی این چتر خمانی زیر بارون برد نه چه رنگه؟ قرمز چه رنگه؟ سبز چه رنگیه؟ سبز آفرین حالا رنگه رو سیما بگو باید که لازمه چتر رو بنید واسه حالا باید رنگه رو سیما بگی باشه رای من؟ زنم چه رنگه؟ سیاه یا صورتی این صورتیه یا چه رنگه؟ نارنجی نارنجی این چه رنگه؟ آبی آبی این چه رنگه؟ سبز سبز این چه رنگه؟ تازه نام چه گه؟ بگو صورتی صورتی